حتما شما هم مواجه شدید با سرماخوردگی و آنفولانزا، به خصوص در فصول سرد سال، که توی این ویدیو میخوام راجع به این موضوع بسیار مهم صحبت بکنم و یه سری مطالب بسیار مهم و رازهای بسیار دقیقی از طب سنتی میخوام بهتون آموزش بدم، برای اینکه اگر سرماخوردید بتونید به صورت خانگی راحت درمانش بکنید. و به چند تا سوالم میخوام پاسخ بدم. آیا درمانهای خانگی پاسخ میدن؟ بهترین درمان برای سرماخوردگی و آنفولانزا چیست؟ و آیا از آنتیبیوتیکا استفاده بکنیم یا نکنیم؟ با این ویدیو همراه من باشین. دکتر احسان میرزایی هستم، نچروپاتیست، و خودتون میدونید که در چنل ما مطالب بسیار دقیق، علمی و مبتنی بر دانش دقیق طب سنتی ارائه خواهد شد. ببینید، اجازه من یه تعریف کلی اول از سرماخوردگی خدمت شما ارائه بکنم. سرماخوردگی خب اصلا اسمم روش هست، سرما، بیشتر در فصل سرما ایجاد میشه. اگه بخوام از دیدگاه طب مدرن بگم، خب ما دو دسته داریم: سرماخوردگی هایی که معروف هستن به اینفلوئنزا یا همون آنفولانزای معروفی که همه میدونن، اینها ویروسی هستن و منشأ ویروسی دارن، و سرماخوردگی معمولی که منشأ باکتریایی دارن. اما سوال اینجاست، خب چرا اینا دارن در فصل سرما بیشتر میشن؟ ببینید، این میکروارگانیسم ها که اهم از ویروس ها و باکتریایی که موجود هستن در بدن ما، در فصل سرما استعداد بروز و در حقیقت تهاجم بیشتری دارن. چرا؟ به خاطر اینکه در فصل سرما به خاطر برودت زیاد سیستم ایمنی مقداری کاهش پیدا میکنه. دوم، در فصل سرما از دیدگاه طب سنتی سردی در بدن افزایش پیدا میکنه، و وقتی که سردی در بدن افزایش پیدا بکنه، خب قاعدتا بدن استعداد بروز بیماری‌های نظیر سرماخوردگی و آنفولانزا رو داره. اما سوال اینجاست، آیا واقعا راهکار اصلی آنفولانزا و سرماخوردگی مثل این و روشی که الان در کشور وجود داره که متاسفانه خیلی از همکارا آنتیبیوتیک توصیه میکنن و متاسفانه خیلی از مردم عزیز ما همینطوری از داروخانه ها میرن آنتیبیوتیک میگیرن و استفاده میکنن، آیا راهکارش اینه؟ به جرئت خدمتتون عرض بکنم، هر چه که شما از آنتیبیوتیک ها استفاده بکنید، اتفاقاً باعث میشید که در سالهای آینده و در ماههای آینده آنفولانزا و سرماخوردگی که میگیرید شدیدتر بشه. چرا؟ چون باکتریا و ویروس ها همونطور که ما به حیات نیاز داریم، اونا به حیات نیاز دارن دیگه. وقتی که شما دائما از آنتیبیوتیک استفاده میکنید، و خب بله، البته من نمیخوام بگم آنتیبیوتیک چیز بدیه، آنتیبیوتیک فقط و فقط در موارد خیلی خاص باید استفاده بشه، نه اینی که الان دائما داره استفاده میشه. ممکنه یک نفر در طول چند سال به هیچ وجه اصلا به آنتیبیوتیک نیازی نداشته باشه و فقط در موارد خیلی خاص باید ازش استفاده بکنه. خب وقتی که شما دائما برای درمان سرماخوردگی و آنفولانزاتون از آنتیبیوتیک استفاده میکنید، مثلا اگر آنفولانزا داشته باشین، به هیچ وجه آنتیبیوتیک نمیتونه روی دیواره ویروس اثر بگذاره و هیچ اثری هم نداره. اگر عفونت ثانویه ایجاد شد، آنتیبیوتیک میتونه مؤثر باشه که اونم باز اصلا توصیه نمیشه. حالا حتی اگر سرماخوردگی باشه و شما از آنتیبیوتیک استفاده کنید برای درمان سرماخوردگیتون، چه اتفاقی میفته؟ ویروس ها و باکتری ها موتاسیون میکنن، به اصطلاح علمیش، یا به اصطلاح سادهش اینه که جهش میکنن و برای حیات خودشون شروع میکنن دائما جهش کردن. و هر چقدر که شما از انواع واکسن ها استفاده بکنید، هر سال از واکسن استفاده میکنم، هر سال از آنتیبیوتیک استفاده میکنم، اما دائما هی دارم سرما میخورم. مشکل کجاست؟ مشکل اینه که تو درسته که امسال از واکسن استفاده کردی، اما واکسنی که تو امسال ازش استفاده کردی برای سال آینده به هیچ وجه برای کاربردی نیست. و به خاطر چی؟ به خاطر اینکه این ویروس اومده موتاسیون کرده، جهش کرده و مدل خودش رو تغییر داده تا بتونه زیست بکنه در حقیقت چرخه زندگی انسان‌ها و حیوانات. باکتری‌ها هم همینطور هستن. وقتی که شما دائما از آنتیبیوتیک استفاده می‌کنید، مقاومت آنتیبیوتیکی ایجاد میشه. چرا؟ چون این باکتری‌ها میخوان مقاومت بکنن و زیست بکنن در بدن شما. پس راهکار ساده برای درمان سرماخوردگی و آنفولانزا چیه؟ اصلی ترین درمان برای در رفع مشکل آنفولانزا و سرماخوردگی چیه دکتر؟ خواهش میکنم، میدونم که تا اینجای ویدیو حتما براتون مفید بوده.
این ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب اگر عضو چنل ما نیستید فراموش نشه. این به خاطر اینکه کمک میکنه خیلی از هموطنهای دیگه بتونن از این ویدیو استفاده بکنن، آنفولانزا و سرماخوردگیشون رو به راحتی درمان بکنن. مقاومت آنتیبیوتیکی بچه‌ها خیلی موضوع مهمی است و یک خطر جدی است و سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده که از سال 2014 به بعد ما وارد عرصه مقاومت آنتیبیوتیکی شدیم و هرچه که شما بیشتر آنتیبیوتیک استفاده بکنید خطرات هی بیشتر میشن. حالا من میخوام درمان ساده خونگی رو خدمت شما ارائه بکنم. ببینین شما فقط کافیه که برای درمان آنفولانزا و سرماخوردگی استراحت کنید و استراحت کنید. این نکته اول. استراحت باعث میشه که سیستم ایمنی ما فرصت مقابله با ویروس و یا باکتری رو داشته باشه. دوم، سعی بکنید که از غذاهایی که بستر رشد باکتری و ویروس رو بیشتر میکنن اجتناب بکنید. مثلا غذاهای سنگین قوه هاضمه رو درگیر میکنن، پس شما وقتی که در آنفولانزا و سرماخوردگی از غذاهای سنگین استفاده میکنید بدنتون فرصت جنگیدن نداره. نکته بعدی، غذاهایی که بستر رشد اینا رو فراهم میکنن مثل ماست، دوغ، شیر، انواع گوشت ها و تخم مرغ رو استفاده نکنید. نکته بعدی، از دمنوش های ساده استفاده بکنید. مثلا دم کرده ختمی یک درمان بسیار عالی برای سرماخوردگی، یک آنتی باکتریال بسیار عالی است. یا دم کرده آویشن و یا اینکه شما از شربت عسل استفاده بکنید. یه شربت عسل با یه مقداری آب لیمو تازه ازش استفاده بکنید. و یا استفاده از دم کرده میوه نسترن که 10 دقیقه تا 20 دقیقه بجوشونیدش آروم و روزی 1-2 لیوان استفاده بکنید. این افزایش سیستم ایمنی میده. و یا از میوه هایی که ویتامین C زیاد دارن. چی؟ آفرین، 1 لیمو شیرین، 2 پرتقال، یا حتی میتونید از ترکیب لیمو شیرین و پرتقال استفاده بکنید. و غذایی که میخواید استفاده کنید غذای سبک باشن. این سوپ رو به شدت بهتون توصیه میکنن. سوپ جو درست بکنید و علاوه سبزی گشنیز و سبزی جعفری و پیاز فراوان و اینا ازش استفاده کنید با آب لیمو تازه. بسیار در درمان سرماخوردگی به شما کمک خواهد کرد. امیدوارم همیشه سلامت باشید. ارسال این ویدیو برای اعضای خانواده‌تون برای اینکه بتونن درمانی ساده داشته باشن فراموش نشه.